سلام عرض میکنم خدمت همه دوستان و سروران گرامی. امیدوارم هر کجای دنیا که هستین خوب و خوش و سلامت باشین. امروز تصمیم گرفتم پروازی رو برای شما شبیه سازی کنم از مبدأ فرودگاه جدید استانبول به مقصد فرودگاه دبی با هواپیمای ایرباس 350 با شبیه ساز اکسپلین 12. نمای بیرون این هواپیما رو که از مدرن‌ترین و جدیدترین محصولات شرکت ایرباس هست با بالهای زیبا و وینگلت انتهای خمیده اون ملاحظه میکنیم و فرودگاه جدید استانبول رو هم از بالا نیم نظری بهش میندازیم. خاطر نشان میکنم که این فرودگاه در سال گذشته میلادی پذیرای 80 میلیون مسافر بوده که رکورد خیلی بالایی هست. شهر استانبول هم در جنوب این فرودگاه قرار داره. خب به داخل کاکپیت بریم تا عملیات آماده سازی پرواز رو با همدیگه شروع کنیم. نگاه کنیم به برنامه پروازی امروز که واحد زمینی در اختیار ما قرار داده. پرواز ما ایر فرانس و شماره پروازمون 112 هست، تاریخ روز و مبدأ ما که فرودگاه استانبول با ایکا کد لیما تانگو فاکسترات مایک هست به فرودگاه دبی که ایکا کد اون اسکار مایک دلتا براوو هست و هواپیمامون A350 900 هست. فرودگاه جایگزین ما اگر فرودگاه دبی به مشکل برخوره برای فرود ما، فرودگاه رأس الخیمه هست که در اینجا برای ما مشخص کردن و تا ارتفاع 41,000 پا پرواز خواهیم کرد. میزان سوختمون رو برامون مشخص کردن. در صفحه 2 روت پروازیمون رو برامون مشخص کردن و صفحه 3 هم میزان باری که برای ما در نظر گرفته شده و صفحات بعدی نقاط پروازی، ارتفاعی که در اون هستیم، میزان وزش باد، درجه حرارت و سایر اطلاعاتی که مورد نیاز هست برای خلبانان درش گنجونده شده. وضعیت آب و هوا هم در صفحات انتهایی هست که اونها رو باید یک خلبان مرور کنه و پروازش رو بر اساس این اطلاعات آماده سازی بکنه. خب بریم به قسمت چک لیست و با همدیگه پرواز رو شروع بکنیم. ردیف اولمون باتری باتوم آن که به اوورهد پنل میریم و روی باتری هامون کلیک میکنیم. بخش بعدی چاکس ست. میدونین چاک رو قبلا خدمتون توضیح داده بودم که چی هست. مثلث های لاستیکی هست که در جلو عقب هواپیما در عرابه های فرود اون لاستیک های قرار میدن که هواپیما حرکت نکنه. برای ست کردن چاک باید بریم به قسمت گراند سرویس و گراند اکویپمنت و چاک رو درخواست بکنیم. بخش بعدی اکسترنال پاور کانکت. خب برای اینکه ژنراتورها رو به هواپیما وصل کنیم ژنراتورها رو درخواست میکنیم، همینطور کمپرسور هوا رو و پلکان مسافرین، اتوبوس مسافران و کامیون سوخت، لگیج لودر، ایر کاندیشن رو و کلینینگ تراک رو ست میکنیم. وقتی که ژنراتورها به هواپیما نزدیک بشن اونها رو
باید بحث کنیم که در بخش بعدیمون External Power Connect، اینجا External Power رو کانکت میکنیم. بخش بعدی All Over Panel، Overhead Panel، White Light Bottom Arm، همونطور که مرسوم هست در هواپیماهای ایرباس تمام کلیدهای سفیدی که چراغشون روشن هست رو باید روشون کلیک بکنیم و سیستم هاشون رو بدین وسیله روشن بکنیم. از قسمت بالایی بخش کابین وایرلس رو روشن میکنیم، پسنجر دیتا رو، کابین ساتکام، لندینگ کامرا و سایر چراغ‌های سفید. میایم به بخش هیدرولیک، یلو پمپ، گرین پمپ چپ و یلو و گرین پمپ راست. به بخش ونتیلیشن، کولینگ، کابین فنز و گراند هیدرولیک، همینطور الکتریک پمپ گرین و الکتریک پمپ یلو. به بخش الکتریکال میایم و پک سیستم، گلی، کامرشیال و باستای، جنراتورهای چپ و راست رو روشون کلیک میکنیم، سیستم NSS رو و کارگو ایر و درجه حرارت کارگو رو تنظیم میکنیم به حالت میدیوم. حرارتش رو تنظیم میکنیم. بیایم به بخش ایر، پک 1، پک 2، انجین 1 بلید، هات A1، هات A2 و انجین 2 بلید. همینطور هوای داخل کاکپیت و همینطور کابین رو تنظیم میکنیم روی 23-24 درجه و کابین پریشر و کابین آلتیتیود رو روشن میکنیم. خب ایر پنل سلکتور رو که ما درجه حرارت رو تنظیم کردیم، ناو لایت سویچ آن، ناو لایت چراغ های از قرمز رنگ که وقتی که هواپیما آماده میشه برای پرواز، برای اینکه در اطراف اون وسایلی که عبور میکنن متوجه اون هواپیما بشن، این چراغ ها باید ابتدا روشن بشه. لوگو لایت سویچ، لوگو لایت هم چراغ هایی هست که در روی دم هواپیما آرم شرکت هواپیمایی رو مشخص میکنه. ADIRU سلکتور nav. خب ADIR رو قبلا هم توضیح دادم براتون در ویدیوهای قبلی. در حقیقت بخش PDF ما رو روشن میکنه که پرسونال فلایت دیسپلی هست. این بخش رو وقتی که ما ADR رو میبریم روی ناو، این بخش رو برای ما ادجاست میکنه. خب MCDU Align IRS که بعدا وقتی رفتیم سراغ کامپیوتر مرکزی الاین خواهیم کرد. اینترنال ست به نورهای کابین رو افزایش بدیم برای خلبان و همینطور در قسمت وسط پدستال اینجا نورها رو افزایش بدیم. کابین لایت آن، emergency exit light switch on. emergency exit light چراغ های وسط راهروی مسافری هست که در روی زمین در مواقع اضطراری روشن میشه و راه خروجی رو به مسافرین نشون میده. No smoking sign switch on. No smoking. cockpit door lock، در کاکپیت رو قفل بکنیم. fuel and payload set. خب برای اینکه fuel and payload رو ست بکنیم، برنامه‌ای که به ما
واحد زمینی داده رو باید بیاریم و بریم سراغ تبلت خلبان. درهای هواپیما رو باز میکنیم و میریم به قسمت ایرپلین و قسمت فیول. برای ست کردن میزان سوخت هواپیما اینجا ردیف اول دستینیشن در حقیقت همون تریپ پول ما هست 19289. آلترناتیو ما که اینجا هست 2315. کانتینجنسی اینجا هست 1320. APU تایم رو 5 دقیقه در نظر میگیریم و تاکسی تایم رو 10 دقیقه. و تو ریمین اینجا فاینال ریزرو ما هست در حقیقت 2310. اوکی. خیلی خوب، ببینیم در سوختی که وارد کردیم میخونه با برنامه که دادن 25742 25760. بسیار عالی، همونه. میریم تو بخش مسافرین و میزان بار و زیر فول ویتی که داریم رو تنظیم بکنیم. زیر فول ویتی که اینجا به ما داده 168.9. خب کروی پروازی ما 12 نفر، فرست کلاس ما رو 20 نفر و برای بیزینس کلاسمون 30 نفر و برای اکونومی 100 نفر رو در نظر میگیریم. 2 کانتینر برای قسمت جلو و 3 کانتینر برای قسمت عقب. ببینیم که به زیر فول ویت ما میرسیم یا نه. 1 کانتینر دیگه باید به جلو اضافه بکنم. 168.3 ما 168.9. قسمت بیزینسمون رو 32 افزایش میدیم. 168.6 هنوز جا داریم. 168.8. بسیار عالی، نزدیک هست به زیر فول ویتی که برای ما تعیین شده 168.9 و ما اینجا 168.8 داریم. باید توجه بکنید که در هنگام بارگیری و تقسیم بار در هواپیما حتما زیر فول ویت CG که به دست میارین از این تقسیم بار باید نزدیک 25% باشه. اگر این عدد خیلی با 25% فاصله داشته باشه ممکنه قسمت عقب هواپیما سنگین شده باشه یا قسمت جلوی هواپیما. پس باید تقسیم بار رو همیشه طوری انجام بدین که این CG ما، عدد زیر فول ویت CG ما حدود 25% باشه. بسیار عالی. مسافرین رو وارد هواپیما میکنیم و همینطور سوخت رو وارد هواپیما میکنیم. در قسمت کابین لایت رو افزایش میدیم و میریم برای ادامه چک لیستمون. آنتی اسکید سویچ آن. خب آنتی اسکید سویچ در حقیقت سیستمی هست که هنگام ترمز مانع لغزش چرخهای هواپیما میشه. سرو ست. خیلی خوب، باید بریم که
قسمت سرو رو ست بکنیم. سرو در حقیقت بخشی هست که ویدر رادار و ترانسپوندر ما رو تنظیم میکنه. قسمت سرو و دیفالت ستینگ که همشون روشن بشه. میبینید اینجا تیکس نورمال و TARA هست و ویدر رادارمون هم همینطور و دکمه های دیگه از سرو رو در بخش میانی داریم که اونها رو هم روشن میکنیم. هواپیما در حال بارگیری هست. بسیار عالی. میریم ادامه چک لیست. بارومتر ست. خیلی خب، میزان فشار هوایی استانبول 1031 هست که 1031 رو تنظیم میکنیم. من صدای اضافی رو قطع بکنم که ویدیو صدای من بهتر به گوش شما عزیزان برسه. بعد از بارومتر ست به MCDU ست میریم. خب MCDU در این هواپیما به دو صورت نمایش داده میشه، هم به صورت تاچ در اینجا و هم در قسمت وسط به صورت قدیمی که ما طرح جدید رو دنبال میکنیم. وارد FMS میشیم و میریم به بخش اینیت. فلایت نامبرمون هست AFR 112 و از فرودگاه استانبول لیما تانگو فاکسترات مارک به فرودگاه دوبه اسکار مارک دلتا براوو و فرودگاه جایگزین ما هم فرودگاه رأس الخیمه بود با ایکائو کد بعد اسکار مایک رومیو کیلو. خیلی خب، روت پروازیمون رو من قبلا دانلود کردم، همین هست، کپی میکنم برای کامپیوتر. کروز فلایت لول ما در این پرواز 41,000 پا هست و CAI ما هم 148. خیلی خب، بعد از این قسمت میریم به دپارچر 148. مجدد وارد کنم. فلایت پلان و دپارچر. رانوی خروجی که برای ما در نظر گرفتن در فرودگاه استانبول، رانوی 35 لفت هست، 35 لفت و SID که در نظر گرفتن اسماپ 4 دلتا، اسماپ 4 دلتا. ترانزیشن هم که هیچی نه. حالا خب، وارد شد. روت پروازی رو بریم به بخش مجدد اینیت و IRS رو الاین کنیم.
بسیار عالی. نمایشگرهامون الان فعال شدن. بخش بعدی رو ارایول، فرودگاه دبی هست. اطلاعاتش رو وارد کنیم. رانوی که برای فرودگاه دبی در نظر گرفته شده CL left، رانوی CL left و ILS رو انتخاب میکنیم. استاری که داریم روت 3 دلتا، روت 3 دلتا و ویا آلدوت. رمزش هم که هیچی. وارد کنیم، نگاهی بندازیم ببینیم که قطع شدگی در روت پروازیمون بله یه دونه داریم که باید این قطع شدگی رو دیلیت کنیم. ادامه. بسیار عالی. تمام. به بخش فیول اند لود بریم ببینیم که زیرو فول ویتی که ما الان تنظیم کردیم فکر کنم 168.8 بود. چک کنم. زیرو فول ویت بله 168.8 و سی جی هم 22. زیرو فول سی جی (22). بلک فولمون بلک فول 25.7. 25.7. بسیار عالی. بقیه محاسبات رو خودش انجام میده. میایم به بخش پرفورمنس. V1, VR و V2 رو باید اینجا ما وارد بکنیم. خب ما توی تبلت کناری در اینجا V1, VR و V2 رو به دست میاریم. ابتدا ما فلپی رو که باید امروز انتخاب کردیم درجه 1 هست. فلپمون رو 1 درجه باز میکنیم و اینجا رانوی اسلوپ رو از ما میخواد، یعنی شیب باند پروازی رو. خب ما شیب باند پروازی رو اگر بخوایم به دست بیاریم باید که نقشه فرودگاه استانبول رو من بیارم. بسیار عالی. خب نگاه بکنیم ببینیم که شیب ما چقدر است. ما در باند 35 چپ پرواز خواهیم کرد. ارتفاع این باند 310 فوته و در قسمت انتهایی و در قسمت انتهایی 202 فوت هست. خب باید یه محاسبه انجام بدیم. 310 رو منهای 202 کنیم 108 فوت. پس 108 فوت یکی از اضلاع مثلث قائم الزاویه ما میشه. طول باندمون چقدر هست؟ طول باند 32 هست 13451. 13451 هم به ضلع قاعده ما هست و زاویه‌ای که
باند ما داره میشه تانژانت ضلع مقابل به ضلع مجاور. تانژانت ضلع مقابل 108 تقسیم بر 13451 میکنیم، میشه 1000 که در حقیقت صفر هست. صفر ممیز صفر، شیوه چندانی نداره. خب با وارد کردن این V1 VR و V2 رو اینجا ما به دست میاریم. 136 136 و 139 136 و 139 و فلپ یک رو ما برای پرواز انتخاب کردیم. فلکس تمپرچر ما اینجا 69 هست. البته ما توگا پرواز میکنیم. اگر بخوایم فلکس تمپرچر رو وارد بکنیم میتونیم با فلکس پرواز بکنیم، یعنی اهرم گاز رو تا این قسمت فلکس بیاریم، ولی ما تا قسمت انتهایی گاز رو افزایش میدیم که اینجا هست، میشه توگا. اگر بخوایم فلکس بریم لازم هست که این عدد 69 درجه رو ما اینجا وارد کنیم. من شاید در یک ویدیویی توضیح بدم که این فلکس تمپرچر چی هست. فلکسیبل تمپرچر در حقیقت یه درجه حرارت هست که ما به موتور اون رو میگیم که بر اساس میزان دنسیتی هوایی که اطراف خودش داره خودش رو تنظیم بکنه. اگر درجه حرارت بیرون مثلا 69 درجه باشه موتور چطوری عمل خواهد کرد. این بستگی داره به وزن هواپیما، میزان باری که داره حمل میکنه و شرایط آب و هوایی. در یک ویدیو جداگانه اون رو توضیح خواهم داد. ما چون توگا پرواز میکنیم پس نیازی دیگه به این فلکس تمپرچر نخواهد بود. خب 41,000 پا رو من روی اتوپایلوت تنظیم بکنم. بسیار عالی. و بیایم به قسمت وسط استال ببینیم که بله فرکانس VHF ما تنظیم هست 122.8 فرکانس بین المللی. روشن میکنیم و بریم که انونسمنت برای کابین کرو، مسافران و بخش‌های داخلی هواپیما هم ولومش رو افزایش بدیم. و در اینجا اگر اسکواد نامبر توسط واحد زمینی Air Traffic Control اعلام بشه، از این قسمت ما اسکواد نامبری که به ما اعلام میکنن رو تنظیم میکنیم. خب چون آنلاین پرواز نمی کنیم امروز برای این شبیه ساز احتیاجی به اون نداریم. برگردیم به لیستمون. MCDU رو که چک کردیم، تو پرفورمنس کلکیلیوت ست کردیم، اتوپایلوت ست شد، APU مستر باتم آن. میریم که APU رو روشن کنیم. APU خاطرتون هست همون موتور انتهایی هواپیما هست که موتور جته و در حقیقت میزان باد و جریان الکتریسیته رو برای هواپیما برقرار میکنه که دیگه ما به واحد زمینی اون موقع احتیاجی نداریم. و محل قرارگیریش هم همونطور که قبلا توضیح داده بودم APU در این قسمت انتهایی هست. روشن شده. الان میبینیم که از اگزوزش هوای گرم داره خارج میشه، منتها اوییبل نیست. باید سعی کنیم که اوییبل بشه. من اینجا رو مانیتور APU رو بیارم که ببینم. بله اینجاست، داره دور میگیره
و حالا اوییبل هست. حالا میتونیم که APU بلیدش رو روشن بکنیم و APU جنراتور هم همینطور. دیگه به جنراتورهای بیرونی احتیاج نداریم، بنابراین ما رو خاموش میکنم و نگاه میکنم ببینم که هیدرولیک های من هم گرانت هیدرولیک من چراغ های آبیش روشنه و نگاه میکنیم به اورهد پنل، میایم چک بکنیم ببینیم که میزان بخش هیدرولیک ما به چه صورت هست. خب میزان بله، این برای موتور 1 و 2 میزان سریال هیدرولیک سبز هست، مناسبه. APU مستر باتوم هم APU استارت، APU بلید هم که کردیم، APU جنراتور روشنه، اکسترنال پاور هم که آف کردیم. بریم به بخش بعدی چک لیست ما که before engine start هست. door all closed. خیلی خوب، درها رو باید ببندیم. میریم به بخش پسنجر و Ground Service Doors Close All و Ground Handling مون رو هم مرخص میکنیم. Seatbelt Sign Switch On. بسیار عالی. من حالا صدا رو مجددا به هواپیما برمیگردونم که افکت ها هم زیباتر باشه. بسیار عالی. Beacon Light Switch On. Beacon Light در حقیقت چراغ های انتهای بال هست که یکی سبز و یکی قرمز هست که جهت هواپیما رو برای هواپیماهای دیگه مشخص میکنه که به چه سمتی هست. سبز راست و قرمز در سمت چپ. خب Beacon Light Wing Light Switch if required. خب من قبل از اینکه وینگ لایت رو روشن بکنم میخوام که عملیات پوش بک رو انجام بدم، بنابراین پوش بک رو درخواست میکنم. Hey Captain, let me know where you want this thing. ما باید به سمت شمال متمایل بشیم که از این ترمینال خارج بشیم. Great news, Captain. Your tow's coming. خیلی خوب. Engine Start Selector Ignition. بریم برای روشن کردن موتورها. Ignition Start و موتور شماره 1 رو روشن میکنیم. من مانیتور رو برای موتور تنظیم بکنم که اینجا ما ببینیم افزایش گرفتن دور موتور رو. زمانی که N2 به عدد 20 رسید میتونیم موتور بعدی رو هم روشن بکنیم. All right. Looks like the doors and hatches are closed and we're ready to connect. خب پوش بک هم به ما وصل شد. موتور شماره
دو رو هم روشن میکنیم. Welcome aboard, Captain. Tows connected, bypass pins inserted. Go and kill the parking brake when you're ready to go. پارکینگ بریک رو آزاد Here میکنیم comes the تا pushback. عملیات پوشبک ما انجام بشه. نگاهی به نقشه فرودگاه میندازیم. خب ما در استند 11 قرار داریم، یعنی در اینجا. باید از این تاکسی وی بیایم و به سمت غرب بریم، بعد به سمت جنوب و باند دوم که 35 چپ هست پروازمون رو آغاز بکنیم. موتور شماره 2 ما هم دور خودش رو گرفته و من AP رو خاموش میکنم و الان برق هواپیما توسط موتورها انجام میشه. خیلی خوب، ببینیم در قسمت اوورهد پنل هیچ خطایی نداریم، هیچ فالتی وجود نداره، تمام چراغ‌های سفیدم که خاموشه. درجه حرارت داخل کابین و مسافرین رو با هم چک بکنیم. - 24 درجه، یکم درجه حرارت رو کمتر کنیم. بسیار عالی. Just about done here. Go ahead and set your parking brake. حالا خب پیشبک تمام شد. پارکینگ بریک And we're disconnecting the tow. Give me just a moment. خب اینم به صورت آرک نمایش بدیم. از اینجا باید پرواز کنیم و گردش به چپ خواهیم داشت. And we're disconnected. Signal and pin on the right. Take it easy and have a safe flight. خیلی خب، هند سیگنال هم از سمت راست خواهد بود. فلپ 1 رو باز میکنم. نگاهی به چک لیست میندازیم ببینیم مراحلی که انجام دادیم چیزی رو جا نذاشته باشیم. انجین 1 و 2 استارت. سویچ هم که برگردونیم. AP رو که خاموش کردیم. اسپید بریک رو که آرم کردیم. فلپ رو الان ست کردیم. تریم ست. آنتی آیس if required. نوز لایت if required. خیلی خب دیگه میتونیم چراغ‌های بیرونی رو که استروب لایت، بیکام لایت، وینگ لایت، رانوی لایت و لندینگ لایت و همینطور تاکسی رو روشن بکنیم. چراغ‌ها روشن شدن. بسیار عالی. میتونیم حرکتمون رو
شروع بکنیم. من تنظیمات جویستیک رو انجام بدم. بسیار عالی. میریم که پارکینگ بریک رو آزاد کنیم و حرکتمون رو شروع کنیم. auto brake RTO اینم auto brake RTO. میریم به سمت ابتدا غرب، به سمت باند 35 چپ با راست و در انتها هم باند 35 چپ.
خب به ابتدای باند رسیدیم. و انونسمنت ما رو فعال کنیم. Please take your seats for takeoff. و اهرام گاز رو میبریم تا انتها به حالت توگاه. V1. خب V1 V2 و روتیت. چرخ رو میبندیم و فرودگاه استانبول رو ترک میکنیم. نور داخل کابین رو من کم میکنم. و اتوپایلوت رو فعال میکنم. لیور رو در حالت کلایم قرار میدم و فلپ رو جمعش میکنم. مسیر پروازی ما به این صورته که یه گردش به چپ خواهیم داشت. و چراغ‌های رانوی، لندینگ رو، همینطور تاکسی رو آف کنم. و شهر زیبای استانبول رو از این بالا میتونیم با هم دیگه تماشا بکنیم. یه گردش به چپ دیگه خواهیم داشت. خب من تا دقایقی دیگه ویدیو رو کات خواهم کرد و در نزدیکای فرودگاه دبی مجددا با شما خواهم بود. خب نزدیک شهر زیبای دبی رسیدیم و ارتفاعمون رو تا 5000 پا پایین آوردیم و
مسیر رو که برامون تعیین کردن برای فرود داریم طی میکنیم تا عملیات فرود رو با هم دیگه شروع کنیم. شهر دبی رو با هم دیگه میبینیم و همینطور فرودگاه دبی رو. و کشتی هایی که در دریا هستن. بسیار زیبا طراحی شده. نور کابین رو کم میکنیم. از روی شهر دبی پرواز میکنیم. خیلی خب، فشار هوای فرودگاه دبی 10 رو باید تنظیم بکنیم. و آخرین ارتفاعی که داریم 2000 پا هست. 2000 پا رو وارد میکنیم. نقاطی رو که باید ازش عبور بکنیم سنتمون رو باید آغاز کنیم. سرعتمون رو کاهش میدیم به 230 نوت. و میریم تا فاینال رو ویدیو رو کات میکنم تا از فاینال دوباره با هم دیگه خواهیم بود. در این بین چراغ‌های لندینگ و رانوی رو روشن میکنم. و تا ابتدای اپروچ ویدیو رو کات میکنم. بسیار خوب، به فاینال فرودگاه دبی رسیدیم. سرعت رو تا 180 نوت کاهش میدیم و فلپ ها رو
باز میکنیم. برای فرود نگاه میکنیم که با فول فلپ 131 نات، 3 تا بالاتر 134 تا باید بشیم. سرعت بازم کاهش میدیم به 160 و فلپ 3 و 4 رو هم باز میکنیم. چرخ‌ها رو باز میکنیم. سیستم ILS رو فعال میکنیم و دکمه اپروچ رو میزنیم تا ببینیم که بله در داخل تونل ILS الان قرار گرفتیم و هواپیما خودش رو تنظیم میکنه برای اینکه در راستای باند و با شیب مناسب فرود بیاد. Ladies and gentlemen, in a few minutes our aircraft will land at the destination airport. For your safety, we ask you to remain seated until the aircraft comes to a complete stop and the fasten seatbelt sign is turned off. When preparing to depart, please make sure to take all your personal belongings with you. Attention international travelers, if you are continuing your flight, follow the signs to international transit area. چرخ‌ها باز شدن. فشار باد چرخ‌ها رو هم اینجا میتونیم ببینیم. خب اینجا باند سی چپ هست، میبینید چراغ‌های پاپی. اینجا 4 تا قرمز هست، یعنی ما الان کمی پایین تر از حدی که خودمون رو با باند تطبیق بدیم هستیم. شیب مناسب رو هواپیما زمانی که به نزدیک های باند برسه برقرار میکنه و این 4 تا چراغ قرمز تبدیل باید بشه به 2 چراغ سفید و 2 چراغ قرمز که شیب مناسب رو یعنی ما نسبت به باند خواهیم داشت. سرعت رو کاهش میدم به 145 144 10 تا بالای لحظه فرود. میبینی که چراغ پاپی یکیش سفید شد و وقتی که به 2 چراغ سفید و 2 چراغ قرمز بگیریم هواپیما شیب مناسب برای فرود رو خواهد گرفت. بله الان میبینید که دیسنت رو آغاز کرده. سرعت رو به سرعت فرود یعنی 134 کاهش میدیم. speed. یه مقدار سرعت رو اضافه میکنیم. آلارم اسپید داریم.
با 134 باید بشه. خیلی خب، از اینجا دیگه از اتوپایلوت خارج میکنیم و کنترل هواپیما رو خودم به دست میگیرم. Speed, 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 speed. Terrain. $500. $400. $300. $200. Terrain. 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 100, 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, retard, 10, retard, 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 به فرودگاه دبی خوش آمد.
خب این هم از پرواز امروز. امیدوارم که لذت کافی رو برده باشیم و اگر سوال و یا مطلبی داریم خواهش میکنم که در کامنت ها به من پیام بدید تا بتونم که در خدمتتون باشم. روزگار بر شما خوش.